آمدن رسول روم تا امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه و دیدن او کرامات عمر را رضی الله عنه. در بیان این شنو یک قصه ای، تا بری از سر گفتم حصه ای. تا عمر آمد ز قیصر یک رسول، در مدینه از بیابان نغول. گفت کو قصر خلیفه ای حشم، تا من اسب و رخت را آنجا کشم. قوم گفتندش که او را قصر نیست، مر عمر را قصر جان روشنی است. گرچه از میری ورا آوازه ایست، همچو درویشان مرو را کازه ایست. ای برادر چون ببینی قصر او، چون که در چشم دلت رسته است مو. چشم دل از مو و علت پاک آر، وانگهان دیدار قصرش چشم دار. هر که را هست از هوسها جان پاک، زود بیند حضرت و ایوان پاک. چون محمد پاک شد زین نار و دود، هر کجا رو کرد وجه الله بود. چون رفیقی وسوسه بدخواه را، کی بدانی سم وجه الله را. هر که را باشد ز سینه فتح باب، بیند او بر چرخ دل صد آفتاب. حق پدید است از میان دیگران، همچو ماه اندر میان اختران. گر نبینی این جهان معدوم نیست، عیب جز ز انگشت نفس شوم نیست. تو ز چشم انگشت را بردار هین، وانگهانی هر چه میخواهی ببین. نوح را گفتند امت کو ثواب، گفت او زان سوی واستغشوا ثیاب. رو و سر در جامه ها پیچیده اید، لاجرم با دیده و نادیده اید. آدمی دیدست و باقی پوست است، دید آن است آن که دید دوست است. چون که دید دوست نبود کور به، دوست کو باقی نباشد دور به. چون رسول روم این الفاظ تر در سماع آورد، شد مشتاق تر. دیده را بر جستن عمر گماشت، رخت را و اسب را ضایع گذاشت. هر طرف اندر پی آن مرد کار، می شدی پرسان او دیوانه وار. کین چنین مردی بود اندر جهان، وز جهان مانند جان باشد نهان. جست او را تاش چون بنده بود، لاجرم جوینده یابنده بود. دید اعرابی زنی او را دخیل، گفت عمر نک به زیر آن نخیل. زیر خرمابن ز خلقان او جدا، زیر سایه خفته بین سایه خدا. آمد او آنجا و از دور ایستاد، مر عمر را دید و در لرز اوفتاد. هیبتی زان خفته آمد بر رسول، حالتی خوش کرد بر جانش نزول. مهر و هیبت هست ضد همدگر، این دو ضد را دید جمع اندر جگر. گفت با خود من شهان را دیده ام، پیش سلطانان مه و بگزیده ام. از شهانم هیبت و ترسی نبود، هیبت این مرد هوشم را ربود. رفته ام در بیشه شیر و پلنگ، روی من زیشان نگردانید رنگ. بس شدستم در مصاف و کارزار، همچو شیر آن دم که باشد کار زار. بس که خوردم بس زدم زخم گران، دل قوی تر بوده ام از دیگران. بی سلاح این مرد خفته بر زمین، من به هفت اندام لرزان. چیست این؟ هیبت حق است این، از خلق نیست. هیبت این مرد صاحب دلق نیست. هر که ترسید از حق و تقوا گزید، ترسد از وی جن و انس و هر که دید. اندر این فکرت به حرمت دست بست، بعد یک ساعت عمر از خواب جست. کرد خدمت مر عمر را و سلام، گفت پیغامبر سلام آنگه کلام. پس علیکش گفت او را پیش خواند، ایمنش کرد و به پیش خود نشاند. لا تخافوا هست نزل خایفان، هست در خور از برای خایفان. هر که ترسد مر ورا ایمن کنند، مر دل ترسنده را ساکن کنند. آن که خوفش نیست چون گویی مترس، درس چه دهی نیست او محتاج درس. آن دل از جا رفته را دلشاد کرد، خاطر ویرانش را آباد کرد. بعد از آن گفتش سخنهای دقیق، و صفات پاک حق نعم الرفیق. و از نوازش های حق ابدال را، تا بداند او مقام و
حال را. حال چون جلوه است زان زیبا عروس، وین مقام آن خلوت آمد با عروس. جلوه بیند شاه و غیر شاه نیز، وقت خلوت نیست جز شاه عزیز. جلوه کرده خاص و عامان را عروس، خلوت اندر شاه باشد با عروس. هست بسیار اهل حال از صوفیان، نادر است اهل مقام اندر میان. از منازلهای جانش یاد داد، و سفرهای روانش یاد داد. و زمانی که زمان خالی بوده است، و از مقام قدس که اجلالی بوده است، و از هوایی کاندرو سیمرغ روح پیش از این دیده است پرواز و فتوح. هر یکی پروازش از آفاق بیش، و از امید و نهمت مشتاق بیش. چون عمر اغیار رو را یار یافت، جان او را طالب اسرار یافت. شیخ کامل بود و طالب مشتهی، مرد چابک بود و مرکب درگهی. دید آن مرشد که او ارشاد داشت، تخم پاک اندر زمین پاک کاشت. مرد گفتش که امیر المؤمنین، جان ز بالا چون در آمد در زمین. مرغ بی اندازه چون شد در قفس، گفت حق بر جان فسون خواند و قصص. بر عدمها کان ندارد چشم و گوش، چون فسون خواند همی آید به جوش. از فسون او عدمها زود زود، خوش معلق میزند سوی وجود. باز بر موجود افسونی چو خوان، زود و اسبه در عدم موجود راند. گفت در گوش گل و خندانش کرد، گفت با سنگ و عقیق کانش کرد. گفت با جسم آیتی تا جان شد او، گفت با خورشید تا رخشان شد او. باز در گوشش دمد نکته مخوف، در رخ خورشید افتد صد کسوف. تا به گوش ابر آن گویا چه خواند، کو چو مشک از دیده خود اشک راند. تا به گوش خاک حق چه خوانده است، کو مراقب گشت و خامش مانده است. در تردد هر که او آشفته است، حق به گوش او معما گفته است. تا کند محبوسش اندر دو گمان، آن کنم آن گفت یا خود ضد آن. هم ز حق ترجیح یابد یک طرف، زان دو یک را برگزیند زان کنف. گر نخواهی در تردد هوش جان، کم فشار این پنبه اندر گوش جان. تا کنی فهم آن معماهاش را، تا کنی ادراک رمز و فاش را. پس محل وحی گردد گوش جان، وحی چه بود گفتنی از حس نهان. گوش جان و چشم جان جز این حس است، گوش عقل و گوش زن زین مفلس است. لفظ جبرم عشق را بی صبر کرد، وان که عاشق نیست حبس جبر کرد. این معیت با حق است و جبر نیست، این تجلی مه است و این ابر نیست. ور بود این جبر جبر عامه نیست، جبر آن اماره خودکامه نیست. جبر را ایشان شناسند ای پسر، که خدا بگشادشان در دل بصر. غیب و آینده بر ایشان گشت فاش، ذکر ماضی پیش ایشان گشت لاش. اختیار و جبر ایشان دیگر است، قطره ها اندر صدف ها گوهر است. هست بیرون قطره خرد و بزرگ، در صدف آن در خرد است و سترگ. طبع ناف آهو است آن قوم را، از برون خون و درونشان مشک ها. تو مگو کین مایه بیرون خون بود، چون رود در ناف مشکی چون شود. اختیار و جبر در تو بد خیال، چون در ایشان رفت شد نور جلال. نان چو در سفره است باشد آن جماد، در تن مردم شود او روح شاد. در دل سفره نگردد مستحیل، مستحیلش جان کند از سلسبیل. قوت جان است این ای راست خوان، تا چه باشد قوت آن جان جان. گوشت پاره آدمی با زور و جان، می شکافد کوه را با بحر و کان. زور جان کوهکن شق حجر، زور جان جان در انشق القمر. گر گشاید دل سر انبان راز، جان به سوی عرش سازد ترک تاز.